یعنی قائل به امامت حضرت امام 12 هستیم، فقط نمیبینیم حضرت را، نه اینکه قائل نیستیم به امامت. این شبیه همون فرمایش امیرالمؤمنین صلوات الله علیه که یه وقت هم نقل کردم، در بعد از خلافت ظاهریشون اولین سخنرانی که کردن، شاید تو نهج البلاغه باشه، در اون سخنرانی مطلبی فرمودن، مضمونش اینه، فرمودن همین جوری که خدای عزوجل توحید را بدون نبوت قبول نمیکنه، یعنی اگه کسی بگه خدا تو رو من قبول دارم، یکی هم هستی، عادل هم هستی، همه چی، اما پیغمبر اسلام قبول نداره، خدا این توحید رو میگه نمیخوام. کذالک اگر کسی توحید و نبوت رو قبول داره، ولایت را قبول نداره، بازم خدا میگه نمیخوام اینا. کما ان الله لا یقبل توحیده، مضمونش اینه، بدون النبوه لا یقبل التوحید و النبوه بدون الولایه. یعنی اینم همین من مات ولم یعرف امام زمانه، یعنی لم یعرف انه امامون، یعنی این ستا با همه، توحید و نبوت و امامت.